چطورید بچه‌ها؟ درود بر شما. تو ذهنم بود یه 10 اپیزود درست کنم، بعدش یکم فاصله بدم به سری چیز میز که بتونم بیشتر راجع بهشون فکر کنم. برای همین نه تنها توضیح این ویدیو بلکه اینترو 6 7 تا ویدیو آخر هیچ فرقی نمیکنه و فعلا اون کلیتی که خیلی وقت تو ذهنم بوده و همیشه می‌خواستم انجام بدم رو دارم باهاش جلو میرم. یک سری چیز میز ریز و درشت تو مدیوم های مختلف که بعضی موقع میتونن یه ویدیو مجزا بگیرن، بعضی موقع بیشتر شبیه فان فکت میان و دلیل درست کردن این ویدیو اینه که وقتی دارم راجع به اون اثر صحبت میکنم، این چیزایی که توی این ویدیو قرار میگیرن هر چقدر اون صحبت کوتاه باشه بلند باشه بعضی موقع جا نمیگیرن توی اون ویدیو، خیلی رندوم به نظر میاد. مهم اینه که به نظر من قابل توجه هستن و فعلا حتی اشاره بهشون و یکم صحبت بیشتر هم کافی میاد تا ببینم چیکار میکنم. اولین چیزی که دوست دارم بهش اشاره کنم فورتنایت وقتی اومد من سیزن 1 پلی دادم، دیدم بازی من نیست، خوشم نمیاد از این سیستم بیلدینگش و میتونم حدس بزنم به چه لول هاردکوری میرسه و به اون لول هم رسید و اینطور بودم که نه مثلا نمیخوام. اوایلش ولی فان بود، پلی میدادم به خاطر اینکه هیچ کسی بیلد کردن اون شکلی بلد نبود و اینطور بود که اوکی دیگه فان تو یک لول سطحی چوب طرف میذاره جلوش تمام میشه میره و صحبت های مختلفی راجع به فورتنایت میشه کرد. بالاخره خیلی وقته که این گیم زنده است و دد نشده و هر بارم میخواد دد بشه سریع یه دونه کلاسیک مپ و اولد کانتنت نمیدونم چی در میاره و کار در میاره. من فورتنایت رو از همون زمان سیزن 1 و سیزن 2 اینا 3 سیزن اول پلی ندادم ولی فکر نمی کردم یه روزی به اینجا برسه. تمام اسکینایی که میداد، چیزایی که معرفی میکرد اینطور بودم که اوکی واسه آدم خودش. ولی از جایی که یواش یواش شروع شد این حالت این مدلی رو به خودش گرفت که اوکی من یک لایف سرویسم که تمام کاراکترهای مورد علاقه تو رو توی خودم جا میدم و اینا صرفا به عنوان یه اسکین فانکشن نمیکنن بلکه کاراکترش رو انگار واسه تو دارم میارم، اصلا گیم مکانیک دارم براتون میارم و اون تایمی که دیگه به اوج شلوغ بودن خودش رسیده بود و میدیدید چطور مخاطبا پلیرها جوری با هم اینتراکت میکردن که انگار مثلا دارن درگن بال بازی میکنن و به نسبت اینکه کدوم کاراکتر رو برداشتن کدوم پلیر رو میبینن به هم دیگه باید انگار کمک کنن چون جزء داستان درگن بالن. پس بریم اون کسایی که مثلا از اتک آن تایتان اومدن رو بزنیم به عنوان فادر آف انیمه. خیلی چیز عجیب و غریبی بود و خیلی دوست داشتنیه. من قبلا هم تو چنل گفتم که پلتفرمینگ فایتینگ رو دوست ندارم، حتما باید یه چیز به خصوصی باشه تا سمتش برم. اگه ترادیشنال فایتینگ باشه خب هر چی باشه سراغش میرم، مثلا فرقی نمیکنه که همینجوری چرت و پرت ترادیشنال بذار من سراغش میرم. حالا دو تا ایده خفن میخوای داشته باشی یا چند تا کاراکتر باحال هر چی. ولی از اون طرف بیشتر از هر فایتینگی که تا الان پلی دادم من سوپر اسمش التیمیت رو دوست دارم، به خاطر اینکه میاد میگه که من 100 تا 150 تا کاراکتر دارم از گیم‌های مختلف، اونا رو میارم با اینا بازی کن. بایونتا هست، جوکر هست، این هست، اون هست، همه چی جلوت میذاره و از این قضیه تو لذت میبری. حتی براهالا که کاراکتر اورجینال خودش رو داشته هم چند تا کلابریشن زده. اگه مثلا اونو بخوام مثال بزنم، مولتی ورسز اصلا کل اون پرمیس و قولش اینه که اوکی من این کاراکتر رو میارم پس بیا پلی بده، یعنی اصلا کاراکترا رو داره به تو میفروشه. خب و این بخش فورتنایت هم من خوشم اومد که اینطوری نبود که آقا من فقط برای تو اسکی میارم، کاراکتر میارم، مکانیکاشونو میارم، اونها رو نگه میدارم. اینطوری نیستش که مثلا 2 هفته باشه بعد بره. چون مثلا میگم چند وقت پیش بازی بلک دیزرت اومد یه کلابریشن با برزرک زد، بعد کاراکترها رو آورد، مدل آورد، کلی اسکین آورد، ولی محدود به یک بازه زمانی بود، لیمیتد ایونت بود که عمدن میخواد همینطوری باشه، میخواد که یک بازه زمانی محدود باشه که تا اینطوری فکر کنی که اوکی اگر من سراغش نرم یه همچین چیزی از دست میدم دیگه نمیتونم به دست بیارم. خود فورتنایت هم همچین سیستمایی تو خودش داره ولی حداقلش اینه که اوکی باز خیلی از اون اسکینا رو میشه بهشون دسترسی داشت و کلا الان جایگاهی که توش فورتنایت قرار داره و شکلی که تو میتونی اصلا اوکی یه اکانت بگیری، حالا هر چی، من راه حلش دقیق نمیدونم چون فورتنایت پلی نمیدم، ولی میبینم که همچین تصویری رو برای خودش ساخته. اینطوری میگه اوکی من اینو میریزم میرم درگن بال برمیدارم، ابیلیتیشم پیدا میکنم، حالش میبرم، میگه چی بهتر از این؟ فان. دومین چیزی که دوست دارم برای این ویدیو چیز میز بهش اشاره کنم ریمیک والیبره. هر موقعی که یه چمپی توی لیگ آف لجند ریمیک میشد همیشه بحث این بود که خب دیزاین قبلی بهتره، کجا بد شد، کجا خراب کردن، داستانه چطوریه، گیم پلی رو کلا ریدن توش.
صرفاً بحث این نیستش که مخاطب از تغییر میترسه، واقعاً از نظر دیزاینی خراب میکنن. یه سری جا حتی اسکمه که این چه ریورکیه، این چه ویجیو آپدیتیه، تو چرا این کارو کردی، چرا این گیم پلی رو تغییر دادی، چرا اومدی این اسکینا رو اینطوری عوض کردی، چرا لور آپدیت شده به جای اینکه بهتر بشه کلاً گند زدی توش. ولی والیبر که ریمیک شد اصلا یه چیز عجیب و غریبی بود که واقعا گادلایک بود. اگر تو قراره یک دمیگاد، یک گاد رو ریمیک کنی، باید تو همون لول واسش افورت بذاری. و این موزیکش هم حتی اومد، یعنی موزیکش هم من میشنم میتونم که اوکی برو this is peak, this is cinema. یکم بالانس این رو نمیتونم در بیارم که چقدر راجع به چیزها صحبت کنم. در نهایت این چیز میزها بعضی هاشون شاید کوتاه باشن چون صحبت زیادی نمیشه راجبش کرد، ولی خیلی هاشون قرار بود ویدیو تکی باشن، برای همین توضیح بعضیاشون بیشتر میشه کمتر میشه. و آره میدونم فضا بیشتر هست بخوام راجع به والیبر ریمیک صحبت کنم، حالا چه بخواد اسکینا باشه چون گیم پلی فیلینگه باشه. ولی اگه برم سراغ سومین گزینه، به جاش ترجیح میدم راجع به چمپ هوی صحبت کنم. چیزی که دقیقاً اسکینش ریده، واقعا مزخرفه و از اون موقع که اومده حتی یه اسکین هم نگرفته. ولی از نظر دیزاینی خیلی راجبش میشه صحبت کرد. خیلی اینطوریه که اصلا بالانس نیست، خیلی اینطوریه که بالاترین چمپ لیگه و دقیقاً اگه اسکیلش رو داشته باشی تو دستت خیلی خوب کار میکنه، پرفکته. برای من یکم عجیب بود. من زمانی که بازی میکردم هر لیگ دیو همه صحبتاشون رو دنبال میکردم، سر همین یادم بود که آقا اینا یه زمان اصلا گفته بودن که ما قراره یه چمپی درست کنیم که به شدت کریتیو باشه و تو بتونی ابیلیتی های خودت رو نقاشی بکشی و این حرفا. و اوف I love that idea، ایول برو بریم. اصلا گیم های مختلفی هم معرفی کردم که اینطوری هستن و گفتم آقا I'm a sucker for that، یعنی به من چیزای این شکلی بده، به من یه مود بده که برم نقاشی بکشم تو Elden Ring بعد تریگر کنه یک سری ابیلیتی ها رو. Using a drawing tablet to beat Shadow of the Air Tree Part 3. I made my way to Erlana, but I was having a lot of trouble drawing my spells with her aggressive moveset. So I went back to the drawing board to make some sigils a bit easier to draw. I was able to get to phase 2 pretty consistently thanks to Scarlet Aeonia, but it was much too slow and dangerous to use with her weapons buffed. Sometimes I would get lucky and duck right under her attacks. Who knew crouching would be OP in the DLC? I was able to make use of aerial attacks to dodge and lightning damage to bypass resistances. But for phase 2 I relied most on spells I could draw more consistently. If you want to cast spells by drawing sigils, make sure to wishlist my roguelike The Magus Circle on Steam. بعد یادم اون روز واقعا نشستیم، مراسم چی بود یادم نیست، ولی اونجا که هوی معرفی شد در لحظه منو ناامید کرد به نسبت اینکه دیدم چطوری ابیلیتیاش کار میکنه. اینطوری بودم که بابا، چون گفتم دیگه تو ذهنم چی بود، اینطوری بودم که اوکی حتی اگه من ابیلیتیام رو باید نقاشی کنم و این نقاشی قرار مثلا یه سری شیپ مختلف داشته باشن که ابیلیتی ها رو تریگر کنه، ولی از عمد یه خطا مثلا باعث بشه یه چیز دیگه تریگر بشه، اصلا هیچ تریگر نشه، هیچ ابیلیتی نتونی بزنی، من از همین خطاها هم و فانهاش لذت خواهم برد. ولی خب همچین چیزی خیلی اون کاراکتر رو نیشتر میکنه، حتی کمتر احتمالاً پلیر میره سراغش و اینطوری که این چه مزخرفی، این چه چرت و پرتیه، تو اصلا یه چیزی تو بازی اضافه کردی که خارج از تمام مکانیک هاته، کار نمیکنه. به خاطر همین اون نقاشیه در اصل یه حالت نمیدونم احمقانه است، ولی اینطوری داره که اوکی با اون دکمه هایی که میزنی و اون ترکیب چیزها داری نقاشیتو میکشی، چون کمبو های خیلی زیادی رو هم میشه ترکیب کرد. مثلا تو اینطوری میتونی بزنی که Q E E W Q مثلا یا W W مثلا. حالا به این چیزاش کاری ندارم. در کنار اون ابیلیتی ها که نشون دادن به داستان جین هم مرتبط شد، اینطوری که اوکی now that's cool، بذار ببینیم قضیه چیه. از نظر داستانی و همه اینا اتفاقا میخوام رد شم، چون هوی اومد و از موقعی که اومد من می‌خواستم راجع بهش ویدیو درست کنم و راجع به همه این چیزا صحبت کنم که این صحبت‌ها واقعا تو دلم مونده بود و احتمالاً بعداً بازم ویدیو تونایتای درست کنم، ولی چیزی که میخوامو نگفتم. وقتی هوی اومد منو یاد حرف دایگو انداخت. وقتی استریت فایتر 6 ریلیز میشه، دایگو اینطوری میگه که آقا منی که مثلا لگسی اسکیل دارم که از موقعی که یادم میاد دارم ترادیشنال فایتینگ بازی میکنم، یکی از جذابیت‌های استریت فایتر 6 برای من این بود که دوباره حس کردم دارم بازی یاد میگیرم و این
خیلی حس خفنیه. 30 ساله مثلا من نتونستم همچین حسی داشته باشم و این شکلی که از استریت فایتر 6 تعریف کرد این تو ذهن من موند، اصلا هک شد. یعنی 20,000 بار من این جمله رو گفتم و هوی یکی از فان ترین چمپایی بود که من توی اون چند سال آخری که لیگ پلی میدادم داشتم، به خاطر اینکه به اون لول رسیده بودم که اوکی من هر چمپی بردارم هیچ فرقی نمیکنه، بازی هم که فان نیست دیگه، اون خشونت رو نسبت بهش ندارم، چه بدونم اصلا واکنش های اون شکلی ازم نمیگیره، چه بخوام حالا پنتا بگیرم چه بخوام 10 تا گیم رنک پشت سر هم لوز بدم، صرفا دارم پشت سر هم بازیمو میکنم، نه اینکه دد اینساید باشم. چیل گای چیلگاهی طوری با قضیه برخورد میکردم، ولی هویی که اومد عشق میکردم، اصلا هول میکردم، لرز میگرفتم، اینطوری بودم که گن زدم، سوتی دادم و چمپه جوریه اوپی نیست، یعنی تو یک خطا داشته باشی نمیتونی یه کار در بیاری، یک کیل نمیتونی بگیری خطا داشته باشی، بجاش خیلی خوب و دقیق بازی کنی فوق‌العاده است، یعنی تو انقدر دستت بازه و انقدر ابیلیتی داری که ماما میا. و این تعریف دایگوه این چیزیه که من به نسبت هویی از کی تو دلم مونده بود میخواستم بگم، واقعا پرفکتو و امیدوارم بعداً راجع به یک سری چیزا عمیق‌تر صحبت کنم، ولی آره اگه اشتباه نکنم این چهارمین چیزیه که میخوام راجعش صحبت کنم. گادآوار 2 به عنوان کسی که گفتم مایندست بازی هکن اسلش رو تو دیویل میکرای 5 من تازه فهمیدم چی به چیه، در صورتی که کلی بازی هکن اسلش از بچگی بازی کردم. البته که اینجا اصلا جای این حرفا نیست، یا حتی خاطر بازی من نسبت به این که چطور کنسول گرفتم با دوستم دیسک جابجا می‌کردیم، این حرفا. به خصوص میخوام راجع به اسکین آتنا صحبت کنم. یکی از عجیب ترین اسکینا بود اون موقع برام، یعنی اسکین ماهی منطقی تر بود، یعنی اینجا بگم که اوکی اسکین لباس ماهی پوشیده، یا حالا مثلا اوکی اسکین ژنراله. یه سری اسکینای دیگه هم داشت خیلی سخت یادم میاد، بیشتر این چیزی که تو ذهن من هک شده اون اسکین ماهی است با همین آتنا، به خصوص که این تیکر رو درست یادم نمیاد، ولی فکر کنم اولین اینتراکتم تو زندگیت با اسکین تو گادآوار 2 بود و خیلی چیز عجیبی داشت دیگه. یعنی تو لباس ماهی که میپوشی باز صورت کریتوس هم یه مقدار معلومه لیترال ماهی نشدی، ولی آتنا مدلشو به خودت میگرفتی و فریاد زیوس میکشیدی و من اینطور بودم که what the fuck is going on. خیلی چیز عجیب غریبی بود و تازه اون موقع نومدروات از بازی انتظار نداشتی که انقدر خفنه باز یه چیز دیگه هم بهت بده، یه کاستوم ساده‌ای که به طرز احمقانه‌ای باعث بشه یه بار دیگه هم بازی رو بری، با اینکه 4 بار رفتی تا بتونی اون اسکینو بگیری و خیلی چیز عجیب غریبی بود. ولی الان اصلا میبینید یه موقعی حالا بر من حداقل اون بازی اون حسو نداره، ربطی به سختی گرفتن یا خفن بودن اون چیزه هم نداره، حسش فرق میکرد، خیلی حسش فرق میکرد، هرچند الان هم شاید فرق کنه و اتفاقا خیلی بامزه است، خیلی فانه به نظر، چرا که نه، نیازی نیست حتما منطقی پشتش باشه. بیا بگو که اوکی شما اگر 4 بار گادآوار رو روی حالت آخر تموم کنی یک کپی دیگه هم از من بخری، من مدل آتنا رو میدم به تو. دود من قطعا این کار رو انجام میدم، تازه 4 بار بازی میخرم که 2 بار آتنا رو داشته باشم، چون کل بازی یه بار دیگه میتونم با مدل آتنا برم و اینجوری هم که what is this، میدونی یک جادو خاصی داره خیلی احمقانه است و من اینو دوست داشتم، این خیلی واسم فان بود. به گادآوار 2 بعد رو تایتان مود بازی رو تمام کنید، اگه اشتباه نکنم تایتان مود بود که سخت‌ترینش میشد، فکر کنم درست یادم نیست، این یه تیکر رو به خصوص و اون اسکین ماهی و آتنا رو بهتون میداد. حالا خاطر بازی اینجور چیزا هم میشه کرد، ولی آره این یکی از اون چیزایی بود که دوست داشتم بگم. واقعا اسکین های فان، زیبایی توی اون اسکین، مدل زیبایی در اسپلش آرت، اصلا یه سری موقع که واجبه، یعنی میتونه کرکتر رو نجات بده یا میتونه شما رو راحت تر بکشونه سمت اینکه کرکتر رو امتحان کنید و بازی کنید. مثلا من کرکتر آکوما رو توی استریت فایتر 5 دوست داشتم ولی نمیتونستم با دیفالت اسکینش بازی کنم، چون که کامان من اسکینشو میخوام، امکان نداره. و به نسبت همین قضیه بخوام برم سراغ آخرین و پنجمین چیز میز توی این ویدیو، یه چیزی که من سر لیگ دوست داشتم، هر کدوم از اسکین لاین ها یه لوری ریزی همیشه برای خودشون داشتن که خیلی موقع ها هم از نظر دیزاینی فیت نمیشدن توی اون لوری که دارن،
به طرز احمقانه‌ای صرفاً ترسترپ بودن یا اصلا تکلیفشون با اسکین مشخص نبوده، مثل همین چوزن آف ولف که معلوم نیست کاتارینا میخواد یک نایت باشه یا یه چیزی باشه که صرفاً اپیلینگ باشه. اون میکسه سر جاها خراب میکنه. ولی مهم اینه اون لور رو داشتن و برای منی که 10 سال از زندگیم رو به لول باختم، قبل محبوبیت هر فرمی از لور لیگ، اینکه بخوام به لورهای اسکینها هم توجه کنم خیلی چیز عجیب و نولایفی بود دیگه واقعا توی لولی. اما هنوز واسم دوست داشتنی هن. هنوز دنبال میکنم. اکثر موقع در هر صورت داستان پشت این دیزاین ها و اسکین ها برای هر گیمی هست که اون آرتیست چی رو تو ذهنش در نظر گرفته که این کاراکتر یا این اسکین رو دیزاین کرده. پس چه بهتر یه فضای ریزی هم که شده تو درست کنی تا بتونی اون داستان ها رو توی اون اسکین لاین ها قرار بدی که اون کانسپت باشه و به نسبت به اون بتونی یه سری کاراکتر یه سری داستان رو توش جا بدی. و این مسئله یه چیز جدید هم نیست، حداقل برای لول. از 10 سال پیش همین قضیه بوده که اسکین هایی میمدن که مستقیم مرتبطه به لور چم ها بودن اصلا. یعنی اینطوری بودن که اوکی، یعنی ممکنه این اسکینی که میاد مرتبط باشه با این چند خطی که توی داستانش هست و کلا 6 خط بیشتر نیست. و همین الان هم اسکین لاین های جدید که میان باحال، ویلن های خودشونو دارن، دنیای خودشونو دارن، یه سری جا حالت وات ایف توری دارن. اگه دوست دارید راجع به لور اسکین ها بیشتر بدونید، بهتون نکریت رو پیشنهاد میکنم، یا نیکی بوی یا تی بی اسکای. دیگه اسم این سه نفر رو انقدر گفتم که دیگه واقعا بس است دیگه. و به بهونه این صحبت باید بگم من این افراد رو دنبال میکنم، پس مشخصا هر چقدر لول پلی نمیدادم تو یه لولی باهاش درگیر بودم که حتی اسکین هاش رو ببینم. به خصوص منظورم 1-2 سال اخیره که هی میگم لول پلی نمیدادم، مگر نه اون تایمی که پلی میدادم که دیگه زندگیم لول بود. و آخرین اسکینی که دیدم و واقعا عالی بود میلیو از اسکین لاین رین شپرد بود که واقعا به شدت دوست داشتنی. و بعد بگم من کاراکتر میلیو رو گیم پلی دوست ندارم، 1-2 دست بیشتر نتونستم بازی کنم، مگر نه حتما سراغش میرفتم. ولی از همون اول هم اسکین دیفالتش هم فیری کورت واقعا منو به خودش جذب نمیکرد. ولی This is something else. حالا که اینقدر قورباغه داریم باید بگم جای میمون ها هم خالی، باغ وحش کنید لطفاً این اسکین ها رو. و به طرز احمقانه مهم نیست چه فکری پشت تیم رایت بوده، این اسکین ها حس پشن پروژکت میده، چارمینگه، اینطوریه که تکلیفش مشخصه میخواد چی کار کنه، تو دیزاین خودش ثبات داره. مثل همون اسکین کاتارینا که گفتم نیست، از کفش تا کلاه کاراکتر همه چی درست در اومده. حتی از نظر مجموعه رنگ هایی که داره استفاده میکنه و اون کالر پالت هم توی کانترست خوبی قرار داره و اینطوری نیستش که تو بازی نیاز باشه اسکین داونگرید بشه تا توی اون سیلویت و دیزاین بازی و اون حالت گیم پلی قرار بگیره که خراب نشه. تو با کاراکترش هم فیت میشه، یعنی میخوره به میلیو. اگه این اسکین 10 از 10 نیست چیه؟ و واقعا ناراحتم که حالت فیلر اسکین توری داشتن و 2 اسکین از این سری بیشتر ندادن کلن، که یکیش فیز یکیش میلیو، که اونقدر در هر صورت بازی نمی کنم. ولی خب حداقل از دیزاین و بقیه چیزها میشه لذت برد و راجع به این چیزها میشه صحبت کرد. من دوست دارم، من کلا نقاشی و آرت رو هم دوست دارم، به خاطر همین منو بکشن هم اوکی. نکریت فقط مربوط به لیگ دنبال نخواهم کرد. اوکی نیکی بوی رو نگاه نمی کنم و واقعا هم خیلی وقت نگاه نکردم. تی بی اسکاین رو چون همیشه نگاه میکنم و طرف راجع به دیزاین اسکین ها، پوکمون و همه چی صحبت میکنه، من حتی راجع به پوکمون هم ویدیوشو میبینم و اینطوریم که اوکی دیگه چرا که نه، چون از یک منظر به خصوصیه شاید اون شکلی بشه از اون چیزایی که پوکمون داره لذت برد. و به نظرم این چیز میزایی بود که قابل اهمیته و واقعا آره چرا که نه، تو میتونی یه اسکین رو دوست داشته باشی و به خاطر اون اسکین حالا 1000 تا کار متفاوت بکنی به هر دلیلی که هست. چه اینکه این اسکین رو بردارم توی گیم پلی فلان چیزام دیده نمیشه بازیم بهتر میشه، چه اینکه نه اصلا به عنوان مخاطب یا هر چیزی که هستی لذت میبری از اون اسکینه، تموم شده رفت، نیازی نیست حتما دلیل عجیب و غریبی داشته باشه و عمیقی. همین این بود از این اپیزود چیز دیگه نمیمونه. امیدوارم از ویدیو لذت برده باشید. شما هم اگر بین چیزایی که گفتم مرتبط با این 5 تا گزینه چیزی بوده که دوست داشتید، چه کاراکتر دیزاین باشه، چه اسکین باشه، چه ریمیک یه کاراکتر به خصوصی توی هر گیمی، بگید، کامنت کنید. چیز دیگه نمیمونه. دمتون گرم و شب و روزگار خوش.